آیا میدونید که اضطراب جدایی در کودکان به چی گفته میشه و بیشتر در چه سنینی برای کودک اتفاق میفته؟ آیا کودک شما دچار اضطراب جدایی راهکار مقابله با اون و برطرف کردن اضطراب جدایی در کودک رو میدونید؟ من در این ویدیو به بررسی علل و ارائه بهترین تکنیک ها برای مقابله با اضطراب جدایی در خردسالان میپردازم که آخرین این تکنیک ها به شدت میتونه در کاهش و حتی از بین بردن کامل اضطراب جدایی در کودک شما مؤثر باشه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اضطراب جدایی به دلیل دلبستگی ناایمن در خردسالان به وجود میاد. در بازه زمانی 14-15 ماهگی تا حداکثر 3 یا 3.5 سالگی. کودکانی که دچار اضطراب جدایی هستند به شدت نسبت به مادر و گاهن پدر چسبندگی دارند. پدر و مادر حتی برای برآورده کردن نیازهای ضروری خودشون هم نمیتونن لحظه کودک رو ترک کنن. نشونه دومش این هستش که به هیچ عنوان حاضر نیستن با پرستار یا یک آشنا بدون حضور پدر و مادر بمونن. حضور غریبه‌ها به شدت اونا رو دچار ترس میکنه. حتی گاهی اوقات انقدر این ترس از غریبه‌ها در اونها زیاد میشه که با وجود پدر و مادر که در محیط هستن، در اون مکان هستن، باز هم با رسیدن یک غریبه کودک دچار تشویش و اضطراب میشه، شروع میکنه به جیغ زدن، گریه کردن یا کوبیدن پا به زمین و وجود یک فرد ناشناس به شدت اون رو دچار نگرانی میکنه. حالا دلایل به وجود اومدن این اضطراب جدایی یا دلبستگی ناایمن چی میتونه باشه؟ اولین دلیل برمیگرده به خود ما پدر و مادر به عنوان اولین الگوی فرزندانمون. گاهی اوقات همیشه چسبندگی از کودک آغاز نمیشه، بلکه نگرانی ها و تشویش های ذهنی مادر هست که به کودک منتقل میشه. این بار مادر هستش که اینقدر به کودک وابسته هستش، نگران زمین خوردن، نگران اتفاق افتادن برای اون هستش که نمیذاره حتی اگر کودک میخواد از اون جدا بشه و به تدریج حس مادر در کودک نفوذ میکنه و دیگه زمانی میرسه که اگر مادرم بخواد این حس اینقدر در کودک شدید شده که این بار اون نمیتونه از مادر جدا بشه. پس اولین دلیل برمیگرده به رفتاری که خود ما به عنوان پدر و مادر با فرزندمون داریم. دومین دلیل این هستش که چون فرزند ما هنوز در سنین خردسالی به سر میبره و از نظر عقلی اینقدر تکامل پیدا نکرده که بتونه آینده نگری کنه و شرایط رو برای خودش در ذهنش بازسازی کنه، به محض ندیدن پدر و مادر فکر میکنه که برای همیشه اونا رو از دست داده و اونا هرگز باز نمیگردن و به همین دلیل تشویش و اضطرابی که در اون به وجود میاد باعث بیقراری های کودک، گریه هاش، فریاد زدن ها و خواستن برای در آغوش بودن پدر و مادر هستش. سومین دلیل هم باز ممکنه برگرده به رفتار ناصحیحی که ما پدر و مادر قبلا با فرزندمون موقع ترک کردن داشتیم. بعضی از پدر و مادرها، خصوصا مادرها، فکر میکنن که از بهترین راهکارها برای جدا شدن از خردسالشون اینه که وقتی کار دارن اون رو به دست یک پرستار، حالا میتونه خانواده باشه، میتونه یک غریبه باشه که بهش اطمینان دارن، بذارن و بعد بدون خبر و خداحافظی کودک رو ترک کنن. یعنی کودک رو سرگرمش کنن و بعد ناگهان برن. این ناگهان جدا شدن از کودک برخلاف تصور شما، اینکه اون متوجه نمیشه و بهترین راهکاره در واقع بزرگترین ضربه رو برای اون به وجود اومدن اضطراب همیشگی و دلبستگی ناایمن ایجاد میکنه. فرزند همیشه نگران نبودن پدر و مادره. حتی اگر جایی هم باشه، با کسی دلخوش باشه، نمیتونه این اطمینان خاطر رو داشته باشه که پدر و مادر در کنارش هستن و همیشه ممکنه با خودش فکر کنه هر لحظه ممکنه دوباره این اتفاق تکرار بشه و پدر و مادر خودش رو در دسترس نداشته باشه. حالا راهکار چیه؟ چه راهکاری میتونیم انجام بدیم برای این کاهش اضطراب جدایی در کودکانمون؟ اول از همه بهتون پیشنهاد میکنم که اگر قراره کودکتون رو پیش کسی بذارید، یک فرد آشنا باشه، یک فرد غریبه که برای اولین بار فرزندتون اون رو دیده نباشه. کسی باشه که کودک با خلق و خوی اون آشنا هست، کسی باشه که بهش محبت داره، علاقه داره. یک فرد آشنا، حالا میتونه پرستار باشه یا خانواده باشه. پس اولین راهکار این هستش که کودک رو با افراد غریبه که فقط شما بهشون اطمینان دارین و کودک اولین بار اونها رو دیده هرگز تنها نذارید.
دومین راهکار برمیگرده به نحوه ترک کردن شما و جدا شدنتون از کودک. اگر قرار از کودک خردسالتون جدا بشید، حتما از قبل بهش بگید و بعد با کسی که قرار کودک رو نگهداری کنه شما هم چند ساعتی وقت بگذرونید. مثلا حدود 1 ساعت اگر که وقت ندارید یا کمتر، با اون فردی که قراره با کودک تنها باشه شما هم وقت بگذرونید، 3 نفری با هم مشغول بازی باشید، سرگرمی باشید، تو کودک به حضور اون فرد در کنار شما عادت کنه و این اطمینان به وجود بیاد که این فرد مورد قبول مادر من هست و من میتونم بهش اطمینان کامل داشته باشم. قبل از اینکه برم سراغ راهکار سوم، دوستان خوبم، اگر تا اینجا از ویدیو لذت بردید خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. سومین راهکار برمیگرده به مشخص کردن زمان برای فرزندتون. این یعنی چی؟ اینکه شما فقط به کودکتون بگید که من میرم عصر برمیگردم یا من میرم ظهر برمیگردم. کودک واقعا این رو نمیتونه درک کنه چون هنوز برداشتی از زمان نداره. بهترین راه این هستش که حتی با اینکه کودک شما ساعت رو بلد نیست، عقربه ساعت رو بهش نشون بدید. مثلا عقربه ساعت که بیاد روی فلان عدد، اگر تا اینجا صبر کنی من برمیگردم. این یک حس خیلی خوب و اطمینان خاطری رو به کودک میده و سعی خودتون رو بکنید که حداقل برای اول دومین بارها سر اون زمانی که به کودک نشون دادید و قرار عقربه روی اون قرار بگیره خودتون رو به کودک برسونید. این باعث میشه که در آینده کودک به شما و گفتن اینکه برمیگردید بیشتر اطمینان کنه. اگر همون اولین بار نتونید سر قولی که به کودک دادید و سر تایم موقع مناسب برگردین، این راهکار در دفعات بعد دیگه برای شما چاره‌ساز نخواهد بود. یکی دیگه از راهکارها به عنوان 4مین راهکار این هستش که بیایید پرستار کودک یا مراقب کودک رو بررسی کنید. ببینید آیا واقعا در زمان نبود شما ممکنه اتفاقی بیفته که کودک رو دچار اضطراب کنه؟ آیا ممکنه برخوردی از اون مراقب یا پرستار ببینه که باعث نگرانیش و وجود استرس در فرزند بشه؟ خیلی اوقات فرزندان هنوز انقدر خردسال هستن توانایی گفتن حرفا یا جملات رو ندارن، یا حتی ممکنه اگر به اون فرد قابل اطمینان نباشه کودک رو تهدید کنه در مورد کاری که انجام میده و کودک به خاطر ترسی که داره از گفتن مسئله به شما فقط با اضطراب و نگرانی و هیجانات منفی احساس خودش رو بروز بده. پس حتما به اون فردی که میخواید فرزندتون رو پیشش بذارید اطمینان کامل داشته باشید تا خدای نکرده این سهلنگاری شما در آینده باعث بروز اتفاقات خطرناکی برای فرزندتون نشه. 5مین راهکارم برمیگرده به نحوه خداحافظی شما از کودک. خداحافظی‌های خیلی طولانی، گاهن مادرها با اشک و آه بغل کردن، مرتب این که من برمیگردم، وقتی برگردم برات فلان کارو میکنم، وقتی برگردم فلان هدیه رو میخرم. سعی کنید خیلی خداحافظی کوتاه، معقول و در حد جملات ساده باشه. قضیه رو خیلی عادی برای کودک نشون بدید. در حد یک بغل کردن، در حد یک بوسه یا و در حد یک خداحافظی ساده تا کودک بدونه که این یه قضیه خیلی عادی هست و هیچ چیز حادی وجود نداره که بخواد راجع به اون نگران باشه. مادر راحت میره کارشو انجام میده و خب خیلی راحت برمیگرده. قضیه خیلی ساده تر از اونه که بخواد نگران باشه. و در نهایت این که آخرین تکنیکی که میتونم بهتون بگم برای کاهش اضطراب جدایی در فرزندتون که به شدت در خردسالان اثرگذار هست و در بسیاری از موارد پاسخگو بوده، اینی که بیایید 2 بازی مشخص رو با کودکتون در منزل انجام بدید. اولین بازی قایم موشک هستش. اینطوری به ذهنیت کودک خیلی کمک میکنید. میتونید با هم بازی قایم موشک انجام بدید. یه زمانی بچه قرار شما رو پیدا کنه، شما در یک جای مخفی میشید و بعد خب میایید و کودک میبینه که شما هستید. یا حتی برای بچهای خردسال‌تر 14-15 ماهه میتونید بازی دالی موشه رو انجام بدید. یعنی دستانتون رو جلوی چشمانتون قرار میدید و بعد میگید که مامان کجاست؟ مامان کجاست؟ آها دالی، مامان اینجاست. این بازی در مورد بچه‌های کوچیک‌تر خیلی جواب میده و اونا میفهمن که اگر مادر رو نتونن ببینن صدای اون رو میشنون و یا اینکه حضور اون همیشگی خواهد بود. حتی هر از گاهی بیاد وقتی دالی موشه رو بازی میکنید دقایقی هم سکوت کنید. یعنی دستانتون رو جلوی چشمانتون بگیرید، چند دقیقه سکوت کنید خیلی کوتاه و بعد بگید آها مامان اینجاست. این کم کم این حس اطمینان رو به فرزند میده که مادر همیشه حضور داره حتی اگر اون رو نبینه. و گاهن
موقعی که میخواید ازش خداحافظی کنید بهش بگید که این فقط یه دالی موشه هستش، مثل بازی که با هم انجام دادیم، یا مثل قایم موشک که مامان بره قایم بشه و بعد تا تو بخوای پیداش کنی تا فلان ساعت مامان سریع برمیگرده. شما تا حالا تجربه انجام این بازی ها رو با فرزند خردسالتون داشتید؟ آیا به نظر شما انجام این بازی ها در خردسالان پاسخگو هست؟ خوشحال میشم نظراتتون و تجربیاتتون رو در این زمینه با من در کامنت به اشتراک بگذارید. و دوستان خوبم، در نهایت این که بدونید اضطراب جدایی اگر در حالت طبیعیش باشه برای بچه‌های زیر 3 سال اکثرا اتفاق میفته و به مرور زمان با بزرگ شدن اونها، قرار گرفتن در محیط‌های مختلف و رشد مغزی اونها، بزرگتر شدن و استفاده از آینده نگری در ذهنشون کم کم برای مشکل غلبه میکنن. بیایید پس در زمانی که کودک ما واقعا به ما نیاز داره، دلبستگیش هنوز ایمن نشده، با خوشرفتاری، با محبت، واقعا اون حس رو در کودک به وجود بیاریم که همیشه در کنارش هستیم. خیلی اوقات بقیه اطرافیان ممکنه به ما بگن که خب بچه خودش درست میشه، رهاش بکن، عادت میکنه. من پیشنهادی که بهتون دارم اینه که هرگز بچه‌تون رو رها نکنید تا عادت کنه. واقعا سعی کنید که در اون چند سالی که کودک شما به وجود و حضور شما نیاز داره، طوری باش رفتار کنید با عطوفت، یک رابطه 2 طرفه محبت آمیز بینتون به وجود بیاد. این دلبستگی ایمن بشه. کودک از وجود و حضور شما اطمینان داشته باشه. نه اینکه با برخوشگری بخواید بیشتر چسبندگی کودک رو کم کنید. اینکه شما مرتب به کودک بگید که از من جدا شو، دست منو رها کن، اینجا بمون، اتفاقی نمیفته، من برمیگردم و بیشتر داد و فریاد کنید با فرزندتون، نه تنها هیچ کمکی به خودتون و کودکتون و کاهش اضطراب جدایی در اون نمیکنه، بلکه به تدریج این داد و فریادهای شما، این رفتار پرخاشگرانه شما، ناهنجاری‌های دیگه‌ای هم در کودکتون حتی به وجود میاره. من در ویدیوی بعدی به تفصیل در مورد اثرات داد و فریاد کردن بزرگسالان بر روی کودکان و ارائه راهکارهایی برای کنترل خشم در والدین بهتون ارائه میکنم. اگر از این ویدیو لذت بردی، ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن دکمه زنگوله مطمئن بشید که در هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع خواهید شد. با امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.